به نام آنچه او نامی ندارد، به هر نامی که خوانی سر برآرد. درود به همه شما بینندگان چنل راز. من فراز هستم. خوش اومدین به یکی دیگه از ویدیوها. امیدوارم که این ویدیو هم براتون جذاب و لذت بخش باشه. توی این ویدیو قراره ذهنمون رو آزاد کنیم، از هیاهو و شلوغی‌های روزمره فاصله بگیریم و آرامش گرمای پیام حافظ رو با هم بچشیم. قول میدم با دقت، موشکافانه و جستجوگرانه پیام حافظ رو از دل غزل براتون پیدا کنم، طوری که براتون تازگی داشته باشه. کافیه که با تمرکز گوش یه کمی هم دل بدید. اگر دوست داشتید چنل رو به دوستاتون معرفی کنید و ویدیوی مورد علاقتون رو براش بفرستید. صحبت کوتاه میکنم که با هم بریم تو دل ماجرا. من چند ثانیه سکوت میکنم تا تو رفیق خوبم این فرصت رو داشته باشی که نیت کنی. من هم حافظ و قسمش میدم به شاخ نباتش که هر چیزی رو که صلاح میدونه برامون آشکار کنه. با هم بشنویم پیام امروز کائنات رو در قامت کلام لسان الغیب. اگر نیت کردی بریم سراغ غزل امروز. هر آن کو خاطر مجموع و یار نازنین دارد، سعادت همدم او گشت و دولت هم نشین دارد. حریم عشق را درگه بسی بالاتر از عقل است، کسی آن آستان بوسد که جان در آستین دارد. دهان تنگ شیرینش مگر ملک سلیمان است، که نقش خاتم لعلش جهان زیر نگین دارد. لب لعل و خط مشکین چو آنش هست و اینش هست، بنازم دلبر خود را که حسنش آن و این دارد. به خواری منگر ای منعم ضعیفان و نحیفان را، که صدر مجلس عشرت گدای ره نشین دارد. چو بر روی زمین باشی توانایی غنیمت دان، که دوران ناتوانی ها بسی زیر زمین دارد. بلاگردان جان و تن دعای مستمندان است، که بیند خیر از آن خرمن که ننگ از خوش چین دارد. صبا از عشق من رمزی بگو با آن شه خوبان، که صد جمشید و کیخسرو غلام کمترین دارد. وگر گوید نمیخواهم چو حافظ عاشق مفلس، بگوییدش که سلطانی گدایی هم نشین دارد. به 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 این غزل. بعضی موقع این ابیات طوری رو زبونت جاری میشه که اصلا عشق میکنی. اینم یکی از اوناست، میدونی، اصلا انگار نوار قصه است، انگار این کاستای قدیم بود، نوار میذاشتی داخلش، پلیو میزدی دیگه آروم میگرفتی، میدونی. اینم شبیه اونه. یه نمیدونم چرا یه لحظه اونو واسم تداعی کرد، اون خاطرات بچگی، اون نوار کاستا. حالا به هر جهت بریم سراغ تفسیرش که ببینیم تو دل این جریان چه پیامی برامون داره، تو این قصه چی هست برامون. اینو همین اول بگم که این غزل تو زمان شاه شجاع برای اظهار ارادت به پادشاه سروده شده و اینکه توی بیت ما قبل آخر همون علامت و رمزی که همیشه حافظ اونو سربسته توی ابیاتش میگنجونده وجود داره. حافظ توی غزل‌هایی که به منظور قرائت توی مجالس ادبی شاه یا بزرگان دیگه سروده میشد، تنها به تعریف خال و خط ظاهری معشوق اکتفا نمی‌کرد. نکاتی عبرت آموز در قالب پند و نصیحت هم میسرود و این غزل یکی از هموناست. و اینم بگم که همین ویژگی غزل‌های حافظه که باعث جاودانه شدنش شده. پیام غزل اینه که جایگاه عشق مقامی بسیار بالاتر از عقل داره.
و به وضوح داره میگه تنها کسی میتونه بر درگاه عشق بوسه بزنه و به مقام عشق راه پیدا کنه که جون خودشو تو آستین داشته باشه. همونجوری که مثلا ما الان میگیم طرف جان برکف باشه، میگه تنها کسی میتونه به اون درجه و مقام برسه که اصلا از جونش بخواد بگذره. توی پیام دیگه این غزل میگه میخوای آرامش رو تجربه کنی، میخوای فکرت آروم باشه، کبر و غرور رو کنار بذار، چشم به مال دنیا نداشته باش. چجوری نوزاد زمانی که به دنیا میاد لخت، هیچ چیزی نداره، عریانه، قرار همین جوری هم از این دنیا بری. فاصله بین اومدن و رفتن یک سری اتفاقات قرار رخ بده. هرچی بیشتر میگذره تعلقات ما به این زندگی زیاد میشه، مادیات ما زندگی میشه. میگه هر چقدر میخوای در آرامش باشی سعی کن سبکتر باشی، به همین سادگی. پیام دیگه‌ای که داره میگه اگر همسر داری، اگه پارتنر داری، دوست دختر داری، دوست پسر داری، به هر حال شریک زندگی داری، شریک عاطفی داری، قدرشو بدون. اونو از عشق و مهر خودت سیراب کن. توی این پیام حافظ داره میگه که تو خیلی خونگرمی، با استعدادی، خلاقی، عاشق سفر و گشت و گذاری، از همه مهمتر این که خیلی فعالی و پر انرژی هستی و زمانی که میخوای یه کاری رو انجام بدی و اقدام به عمل کنی هرگز بیگدار به آب نمیزنی و همه جوانبو میسنجی و همه اینا خصوصیات مثبت توی دوست خوبم. لسان الغیب داره این نوید رو میده به اون دوستانی که مجرد هستن. میگه که در آینده بسیار نزدیک همسری نصیبت میشه که از هر لحاظ بی‌نظیره. پس سعی کن که قدرشو بدونی و تا جایی که از عهدت برمیاد خواسته هاشو برآورده کنی. ولی این چیزی که حافظ داره میگه دلیل نمیشه هم یعنی چشتو ببندی دیگه هر کی اومد بگی اوکی و بخوای بری جلو. با عقل و منطق گفت همسر، نگفت یک رابطه جدید قرار شروع بشه. جایگاه همسر یکم متفاوته. حالا سعی میکنیم جلوتر توی فرصت مناسبتر دیدگاه حافظ و نسبت به این قضیه بخوایم بررسی کنیم ببینیم به چه صورت بوده. پیام امروز داره میگه که ملاقاتی در پیش داری، با رفتن به این ملاقات موفقیت بزرگی به دست میاری. شکست و تردید و کنار بذار و حتما به این ملاقات برو. اگر نیتی که تو دلت داری اینه که زندگی شادی داشته باشی، به خاطرش باید تلاش کنی. هر هدفی یک سری مقدمات داره. اگر هنوز توی این راه قرار نگرفتی اول مقدماتشو فراهم کن، مطمئن باش که به نیتت میرسی. در اطرافیانت، خانواده‌ات، دوستات یک معامله قرار انجام بشه. یکم ذهن درگیر این معامله است که نکنه ضرر کنن. نگران نباش، این معامله به صلاحشونه و سود زیادی نصیبشون میشه. و اینم بگم همیشه توی معاملات ملاک برد و باخت نیست. با شرایط جامعه امروزی که من و تو داریم توش زندگی میکنیم اینجوری نیستش که فکر کنیم همه چی تو بحث مادیاته. یه موقع میبینی یه چیزی رو داری مثلا قصد فروش داری، یه ملکی رو میخوای بفروشی، ارزون فروختی، قصه‌شو نخور، میدونی بدون که تو هم جای دیگه داری با اون پول شاید یه چیزی رو ارزونتر خدا سر رات قرار میده. مهم نیت خیر همراه با آگاهی، همراه با مشورت کردن. اگه مشورت صورت گرفته باشه دیگه چه ضرری میخواد باشه؟ وقتی این عمل خداگونه باشه، حضور خداوند بر لب و دهان یک دوست دیگه جاری میشه و به تو داره یک پیامی رو میده، چه ضرری؟ دیگه هرچی از خواست خداست، تو سهم و نقشتو انجام دادی، مشورت کردی، آگاه شدی نسبت به انجام اون کار. پیام واضح دیگه ای که این غزل داره این که میگه با دیگران مهربون باش، بهشون کمک کن تا اونا هم توی سختی‌ها و مشکلات تنهات نذارن و بهت کمک کنن. ولی این دلیل نمیشه که ما اگه به کسی کمک کردیم، ما اگر دست کسی رو گرفتیم چشم داشته باشیم. این کار رو باید با عشق انجام بدی. خیلی از مواقع هم گفتم قبلا کمک کردن به دیگران بحث مادیش نیست. این که به حرف یکیشون گوش بدی، این که یک نظر کنی به صحبت یک نفر، این که تو چشای یک دردمند نگاه کنی و بهش برسونی که درکش میکنی. خیلی از مواقع
دل خوش کردن از کمک کردن مهمتره. دل یکی رو خوش کنی، امید تو زندگیش سو میگیره، میره سمتش. امیدوارم که خدا دلتو خوش کنه. پس اگر میخوای خوشبخت بشی، سعی کن توی راه خدا قدم برداری، از حضورش هیچ وقت غافل نشی. و این بود پیام امروزمون. ممنونم که تا اینجای ویدیو منو همراهی کردید. همیشه گفتم لایک ها و کامنت های شما به من انرژی میده، اینو از من دریغش نکنید. و خیلی ممنونم که با معرفی کانال به دوستا و آشناهاتون کمک میکنید بزرگتر بشیم و به واسطه همین جریان محتواهای بهتر و با کیفیت تری بتونم تولید کنم. و همون چیزی که هر روز تای ویدیو میگم، سیگار نکشید، الکل مصرف نکنید، موزیک خوب گوش بدید، از زندگی لذت ببرید و عاشق باشید. پوینده باشی و پایدار.